سلام. امروز قراره یه پهپاد رو برای عکس برداری هوایی با نرم افزار Agcs برنامه‌ریزی کنیم. میریم سراغ نرم افزار. خب طبق معمول گزینه ماموریت کلیک می‌کنیم. سپس الگو. خب دوباره همون الگوی عکس برداریمون میاد بالا. میریم محدوده مشخص برای عکس برداری انتخاب می‌کنیم. خب بعد انتخاب محدوده میریم سراغ مشخصاتی که باید بریم. خب ارتفاع رو که من میذارم روی 80 متر، سرعتم روی 5 متر بر ثانیه. اطلاعات دوربین خب همونطور که میبینید دو حالت داره که دستی داره که اطلاعات دوربین رو ما میتونیم وارد کنیم، خود نرم افزار براتون محاسبه میکنه. من میرم اطلاعات دوربین فانتوم براتون پر میکنم تا از خود نرم افزار کمک بگیریم برای محاسبش. و عرض عکسمون که حالا روی محاسبه کلیک میکنیم. خب همونطور که میبینید نقاط حرکت پرنده رو برای ما معلوم میکنه. سپس بارگذاری. خب ماموریت بارگذاری شد. میریم به گزینه ماموریت کلیک میکنیم. ماموریت در حال انجام. پرنده در حال ارتفاع گیری و سپس حرکت. به همین راحتی. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.